ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیروی. به شنوندگان ارجمند معلوم است که در گفتارهای پیشین ما داستان سیاوش را به پایان آوردیم. اینک خواندن داستان کیخسرو را آغاز میکنیم. اما چنان که ما با شنوندگان عهد کرده ایم، پیش از خواندن هر داستان شاهنامه در ستایش آفریدگار آن ابرمرد شعر پارسی ابوالقاسم فردوسی چند پاره از شعرای دیگر بخوانیم. امیرخسرو دهلوی می‌فرماید: سکندر تهی داشت از خیزر جام، نظامیش دادا به حیوان بکام. کیان گرچه حوتی و یا قوسیند، طفیل خوری خانی فردوسیند. کلاه کیانی ته خاک ماند، همین نظم فردوسی پاک ماند. خواجه کرمانی در سامنامه اندر ستایش فردوسی میگوید: سرانجام کردم بدین نامه خط، که فردوسیت هست شهنامه خط. به نزدیک خورشید او ذره‌ام، به دریای گفتار او قطره‌ام. و اینک آغاز داستان کیخسرو را بشنوید. گویندگان: ساربان، بیرنگ کهدامنی، بازار صابیر و کمینه. آغاز داستان. سخن راند گویا بر این داستان، دیگر گوید از گفته باستان. که خسرو چگونه نشیند بگاه، چگونه فرستد به توران سپاه. گر از بخشش کردگاری سپه، مرا زندگی ماند و تازه چه. بمانم بگیتی یکی داستان، از این نامه نامور باستان. سپهدار بر تخت فیروز شاد،
همه بود با سرفرازان را، پراگنده شد لشکری سرفراز، همه مایه شادی و کام و ناز. جهانجوی بر تخت شاهنشهی، نشسته فروزان ابا فرهی. دل دشمنان گشت از وی دونیم، دل دوستان پر ز امید و بیم. بگردون گردان کله برفراخت، همه شادمانی ز یزدان شناخت. دو بهره ز شب شاه فرخنده دین، زبان را نپرداختی زآفرین. به پیش جهاندار داور به پای، همه بود و می گفت که ای رهنمای. ز دامی بلایم تو کردی رها، بجستم ز جنگ و دمی اژدها. بلندی تو دادی بده زور و فر، که خواهم از او باز خونی پدر. از او و زگرسی و زو از گروی، کنم خون روان و بمالم بروی. دلی پیر کاووس شادان کنم، روانی سیاوش فروزان کنم. با پالیز چون برکشد سرو شاخ، سری سبز شاخش برآید به کاخ. با بالای او شاد باشد درخت، چو بیندش بینادل و نیکبخت. دل روزگارش همه پرورد، جهان ذکردار او برخورد. اگر پادشاهی بود در گوهر، بباید که نیکی کند تاجور. سزد گر گمان برد بر سه چیز، کز این سه گذشتی چهار است نیز. هنر با نژاد است و با گوهر است، سه چیز است و هر سه به بند اندر است. هنر کی بود تا نباشد گوهر، نژاد کسی دیده به هنر. گوهر آن که از فرد یزدان بود، نیازد به بد دست و بد نشنود. نژاد آن که باشد ز تخمی پدر، سزد کاید از تخم پاکیزه بر. هنر آن که آموزی از هر کسی، بکوشی و پیچی ز رنجش بسی. از این هر سه گوهر بود مایدار، که زیبا بود خلعتی کردگار. چو این هر سه یابی خرد بایدد، شناسنده نیک و بد بایدد. چو این چار با یک تن آید به هم، بیاساید از آز و از رنج و غم. مگر مرگ کز مرگ خود چاره نیست، وزو تیزتر تیز پتیاره نیست. جهانجوی از این چار شد بی نیاز، همش بخت سازنده بود از فراز. آفرین کردن مهتران کیخسرو را.
چو کیخسرو شاه برگاه شد، جهان یک سر از کارش آگاه شد. نشست از بر تخت شاهنشهی، به سر برنهاد آن کلاه مهی. بگسترد گرد جهان داد را، بکند از زمین بیخ بیداد را. چو تاج بزرگی به سر برنهاد، از او شاد شد تاج او نیز شاد. کجا بود از گیتی آزاده، خداوند تاج و کیان زاده. جهان گشت پرچشمه و رود آب، سر غمگنان اندر آمد به خواب. هر آنجا که ویران بود آباد کرد، دل غمگنان از غم آزاد کرد. از ابر بهاری ببارید نم، ز روی زمین زنگ بزدود و غم. زمین چون بهشت شد آراسته، ز داد و ز بخشش پر از خواسته. جهان شد پر از خوبی و ایمنی، ز بد بسته شد دست اهریمنی. چو جم و فریدون بیاراست گاه، ز داد و ز بخشش نیاسود شاه. فرستاده آمد ز هر کشوری، ز هر نامداری و هر مهتری. نبود در جهان کس به هنگام اوی، کجا سر نیاورد در دام او. چو آگاهی آمد سوی نیم روز، به نزد سپهدار گیتی فروز. که بر تخت بنشست فرخنده کی، و چرخ بزرگی برافگنده پی. بخواند و سپاهش ز هر جایگاه، بدان تا نماید پرستش به شاه. تهمتن سوی شاه بنهاد روی، ابا شادکامی و با رنگ و بوی. ابا زال سام نریمان به هم، بزرگان کابل همه بیش و کم. سپاهی که شد دشت چون آبنوس، بدرید گوش پلنگان ز کوس. به پیش اندرون زال با انجمن، درفش بنفش از پس پیلتن. سوی شهر ایران گرفتند راه، چو آگاهی آمد به نزدیک شاه. دل شاه شد زان سخن شادمان، سراینده را گفت آباد مان. که اوی است پروردگار پدر، و زوی است پیدا به گیتی هنر. بفرمود تا گیو و گودرز و توس، برفتند با نای سرغین و کوس. تبیره برآمد ز درگاه شاه، همه برنهادند گردان کلاه. ز پهلو به پهلو پذیره شدند، همه با درفش و تبیره شدند. پذیره شدندش به 2 روزه راه، جهان پهلوانان و چندان سپاه. درفش تهمتن چو آمد پدید، به خورشید گرد سپه برکشید. خروش آمد و ناله بوق و کوس، ز قلب سپه گیو و گودرز و توس. به پیش گو پیلتن تاختند، ز شادی برو آفرین ساختند. گرفتند هر سه ورا در کنار، بپرسید شیراوژن از شهریار. ز رستم سوی زال سام آمدند، گشاده دل و شادکام آمدند. نهادند سوی فرامرز روی، گرفتند شادی به دیدار اوی. وز آن جایگه سوی شاه آمدند، به دیدار فرخ کلاه آمدند. چو خسرو گو پیلتن را بدید، سرشکش ز مژگان به رخ برچکید. فرود آمد از تخت و کرد آفرین، تهمتن ببوسید روی زمین. بر رستم چنین گفت کای پهلوان، همیشه بزی شاد و روشن روان.
بگیتی خردمند و باهوش تویی، که پروردگار سیاوش تویی. سر زال زر را به بر در گرفت، ز بهر پدر دست بر سر گرفت. گوان را به تخت کیی برنشاند، بر ایشان همان نام یزدان بخواند. نگه کرد رستم سراپای اوی، نشست و سخن گفتن و رای اوی. رخش گشت پر خون و دل پر ز درد، ز کار سیاوش بسی یاد کرد. به شاه جهان گفت کی شهریار، جهان را تویی از پدر یادگار. ندیدم من اندر جهان تاجور، بدین فر و مانندگی با پدر. وزان پس چو از تخت برخاستند، نهادند خوان و میاراستند. جهاندار تا نیمه شب نخفت، گذشته سخنها همه باز گفت. گردیدن کیخسرو گرد پادشاهی. چو خورشید شمشیر رخشان کشید، شب تیره را گشت سرناپدید. برآمد ز درگاه آواز نای، بزرگان سوی شاه کردند رای. چو طوس و چو گودرز و گیو دلیر، چو گرگین و گستهم و رهامی شیر. گرانمایگان نزد شاه آمدند، بدان نامور بارگاه آمدند. چو انبوه گشتند بر پیشگاه، چنان گفت شاه جهان با سپاه. که خواهم که بینم سراسر زمین، همه مرز ایرانی با آفرین. بپوییم برسان رای شکار، به شادی گذاریم یک روزگار. بدین رای گشتند یک سر میهان، که پویند و بینند بهر از جهان. به نخچیر شد شهریار جهان، ابا نامور رستمی پهلوان. ز لشکر برفتند آزادگان، چو گیو و چو گودرز کشوادگان. چو شاپور و بهرام شمشیر زن، چو گرگین و چون بیژن تیر زن. چو فرهاد و چون زنگه شاوران، گرازه که او بود ز جنگاوران. سپاهی که شد تیره خورشید و ماه، ز بس جوشن و خود و گرز و کلاه. از افکنده نخچیر بی راه و راه، پر از کشتگان گشت چون رزمگاه. همه بوم ایران سراسر بگشت، با آباد و ویرانی اندر گذشت. هر آن بوم و بر کان نه آباد بود، تبه بود و ویران ز بیداد بود. درم داد و آباد کردش ز گنج، ز داد و ز بخشش نیامد برنج. به هر شهر
بنشست و بنهاد تخت، چنان چون بود مردم نیک بخت. همان بدرو جام می خواستی، به دینار گیتی بیاراستی. و از آنجا سوی شهر دیگر شدی، همان با می و تخت و افسر شدی. چنین تا دری آذرآبادگان، بشد با بزرگان و آزادگان. همی خورد باده همی تاخت است، بیامد سوی خانی آذرگشست. به آتشکده بر نیایش گرفت، جهان آفرین را ستایش گرفت. بیامد خرامان از آن جایگاه، نهادند سر سوی کاووس شاه. نشستند با او به هم شادمان، نبودند جز شادمان یک زمان. چو پر شد سر از جام روشن گلاب، به خواب و به آسایش آمد شتاب. پیمان بستن کیخسرو با کاووس از کین افراسیاب. چو روز درخشان برآورد چاک، بگسترد یاقوت بر تیره خاک. جهاندار بنشست و کاووس کی، دو شاهی سرافراز و دو نیک پی. ابا رستم گرد و دستان به هم، همی گفت کاووس هر بیش و کم. از افراسیاب اندر آمد نخست، دو رخ را به خون دو دیده بشست. بگفت آنکه او با سیاوش چی کرد، چگونه از ایران برآورد گرد. بسا پهلوانان که بی جان شدند، زن و کودکی خرد پیچان شدند. بسی شهر بینی از ایران خراب، تبه گشته از رنج افراسیاب. تو را ایزدی هرچی باید هست،
ز مردان و از دانش و زور دست. ز فر بزرگی و نیکختری، ز شاهان به هر گوهر برتری. کنون از تو سوگند خواهم یکی، نباید که پیچی ز داد اندکی. که پرکین کنی دل ز افراسیاب، دمی آتش اندر نیاری به آب. به خویشی مادر بدو نگروی، نپیچی و گفتی کسی نشنوی. به گنج و فزونی نگیری فریب، به پیشر فراز آیدت یا نشیب. به گرز و به تیغ و به تخت و کلاه، به گفتار با او نگردی زیرا. بگویم که بنیاد سوگند چیست، خرد را و جانی تو را بند چیست. بگویی به دادار خورشید و ماه، به تاج و به تخت و به مهر و کلاه. به داد فریدون و آیین و راه، به خونی سیاوش به جانی تو شاه. به فر و به نیکختری ایزدی، که هرگز نپیچی به سوی بدی. میانجی نخواهی به جز تیغ و گرز، منیش برز داری ز بالای برز. چو بشنید از او شهریاری جوان، سوی آتش آورد روی و روان. به دادار دارنده سوگند خورد، به روزی سپید و شبی لاجورد. به خورشید و ماه و به تخت و کلاه، به مهر و به تیغ و به دیهیم شاه. که هرگز نپیچم سوی مهری اوی، نبینم به خواب اندرون چهری اوی. یکی خط نوشتند بر پهلوی، به مشک از بری دفتری خسروی. گوا کرد دستان و رستم بران، بزرگان لشکر همه همچنان. و زینهار در دست رستم نهاد، چنین عهد و سوگند و این رسم و داد. و آن پس همه خانه خواستند، دیگرگونه مجلس بیاراستند. ببودند یک هفته با رود و می، بزرگان در ایوانی کاووسی کی. جهاندار هشتم سر و تن بشست، بیاسود و جای نیایش بجست. به پیش خداوند گردان سپیر، برفت آفرین را بگسترد مهر. شبی تیره تا برکشید آفتاب، خروشان همه بود دیده پرآب. همه گفت که دادگر یک خدای، جهاندار و روزیده و رهنمای. به روز جوانی تو کردی رها، مرا بی سپاه از دمی اژدها. تو دانی که سالار توران سپاه، نه پرهیز دارد نه ترس از گناه. با ویران و آباد نفرین اوست، دلی بی گناهان پر از کین اوست. بر این مرزی با عرض آتش بریخت، همه خاک غم بر دلیران ببیخت. به بیداد خونی سیاوش به خاک، همه ریخت تا جان ما کرد چاک. دلی شهریاران پر از بیمی اوست، بلای جهان تخت و دیهیمی اوست. تو دانی که او را زبد گوهر است، همان بد نژاد است و افسونگر است. فراوان بمالید رخ بر زمین، همی خواند بر کیردگار آفرین. و از آن جایگه شد سوی تخت باز، بری پهلوانانی گردن فراز. چنین گفت ای نامداران من، دلیران و خنجرگزاران من. بپیمودم این بوم ایران به اسب، از این مرز تا خان آذرگوش اسب. ندیدم کسی را که دلشاد بود، توانگر بود در بومش آباد بود. همه خستگانند ز افراسیاب، همه دل پر از خون و دیده پرآب. نخستین جگر خسته او منم، که پردرد از اوی است جان و تنم. دیگر چون نیا شاه آزاد مرد، که از دل همه برکشد باد سرد. به ایران زن و مرد از او پرخروش،
زبس کشتن و غارت و جنگ و جوش. کنون گر همه ویژه یاری منید، به دل سر به سر دوست داری منید، به کینی پدر بست خواهم میان، بگردانم بد ز ایرانیان. اگر همگنان باز جنگ آورید، بکوشید و رسمی پلنگ آورید. مرا این هم از پیش بیرون شود، ز جنگ یلان کوه هامون شود. هر آن خون که آید بر این ریخته، گناهکار اوی است و آویخته. اگر کشته آید کسی زین سپاه، بهشتی برینش بود جایگاه. چی گویید و این را چی پاسخ دهید، همه یک سره رای فرخ نهید. بدانید کو شد به بد پیش دست، مکافات این بد نشاید نشست. بزرگان به پاسخ بیاراستند، به درد دل از جای برخاستند. بگفتند که شاه دل شاد دار، همیشه دل از رنج آزاد دار. تن و جان ما سر به سر پیش توست، غم و شادمانی کم و بیش توست. ز مادر همه مرگ را زاده ایم، همه بنده ایم هرچی آزاده ایم. چو پاسخ چنین یافت از انجمن، ز توس و ز گودرز و از پیلتن. رخ شاه شد چون گل ارغوان، که دولت جوان بود و خسرو جوان. بر ایشان فراوان بخواند آفرین، که آباد بادا به گردان زمین.
شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.